به نام خدا. دوستان سلام. اینا رو من توی 15 تا گروه یا کتگوری این 29 تا هوش مصنوعی رو دسته‌بندی کردم که این 15 تا کار رو در واقع اینا برای شما انجام میدن. 15 تا فعالیت که شما تو مراحل مختلف پژوهش، نوشتن مقاله، تولید متون علمی و نوشتن پایان نامه از این فعالیت‌ها استفاده می‌کنید. اولیش سرچ مقاله است. شما برای سرچ مقالات علمی قبلا تو پایگاه داده میرفتید، در واقع دستور سرچ اجرا میکردید و سرچ میکردید. الان هوش مصنوعی ها تو زمینه سرچ مقاله خیلی به شما میتونن کمک کنن. گروه بعدی هوش مصنوعی هایی هستن که پیشینه تحقیق، مرور ادبیات رو برای شما مینویسن. گروه سوم کار غنی‌سازی محتوای مقاله یا پایان نامه شما رو انجام میدن. یعنی شما یه متنی آماده کردید، میخواین این غنی بشه، رفرنس بهش اضافه بشه، مطالب جدید بهش اضافه بشه، دیسکاشن در واقع بنویسید براش، یعنی نظرات مخالف رو بیارید بنویسید، بحث کنید، دلایل تناقض توی یافته‌های تحقیقات رو در واقع توضیح بدید، یه مقدار عمیق بشید تو اون متن علمی که تولید کردید. این گروه سوم هستن. گروه چهارم هوش مصنوعی هستن که برای شما سوالات پرسشنامه و مصاحبه کیفی رو طراحی میکنن و اگه شما سوالی طراحی کرده باشین کمکتون میکنن که این سوالات رو بهبود بدید، تقویتش کنید. و هوش مصنوعی‌هایی که برای افزایش رفرنس های مقاله میتونید استفاده کنید یا برای یافتن موضوع مناسب برای پژوهش، برای طراحی سوالات تحقیق. یا هفتمی هوش مصنوعی هایی که به شما کمک میکنن تا خلاصه ای از مقالات و کتاب‌های در واقع که میخونید رو داشته باشید و اون مواردی که یه مقدار پیچیده هست اونا رو بتونید از طریق این هوش مصنوعی ها به راحتی فهم کنید. گروه هشتم هوش مصنوعی هستن که کار پارافریز رو انجام میدن و متنی رو که شما تولید کردین اینها در واقع میان و برای شما بازنویسی میکنن، بهبود میدن متن شما رو، به لحاظ ادبی، گرامری کرکتش میکنن، درستش میکنن، به لحاظ جمله بندیشو بهبود میدن. مورد نهم زوترو هست که من حالا توضیح میدم که بعد وصلش کنید به هوش مصنوعی ها. مورد دهم بحث تحلیل آماری داده ها با هوش مصنوعی. 11 ترجمه با هوش مصنوعی و 12 هوش مصنوعی هایی که همه کاره هستن. این حالا قبلا تو لایو قبلی هم راجعش صحبت کردم، امروز یه اشاره‌ای بهش میکنم. بهترین افزونه‌ای که شما میتونید رو مرورگرتون داشته باشین افزونه هوش مصنوعی و هوش مصنوعی هایی که از 0 تا 100 مقاله یا پایان نامه شما رو تمام این مراحل رو آپشناشو دارن، به شما کمک میکنن که تمام این مراحل رو در واقع کمکتون میکنن که بهتر انجام بدید با کیفیت بهتر و سرعت بالاتر. و 15می که میخوام مفصل‌تر بهش بپردازم، هوش مصنوعی هایی هستن که تو کار کدگذاری تحقیقات کیفی به شما کمک میکنن. اینو یه مقدار بیشتر میخوام راجعش صحبت کنم. شاید یه 10 دقیقه از زمان جلسه رو اختصاص بدیم به همون مورد آخر. دوستانی که الان میخوان کار کیفی انجام بدن، تحقیق کیفی انجام بدن یا بعدها احتمالاً میخوان انجام بدن، این قسمت آخر حتما داشته باشن. خب دوستان سوالات خودتون رو میتونید بپرسید اینجا تو کامنت ها. من هر چند دقیقه یه بار سوالاتتون رو اینجا نگاه میکنم و پاسخ میدم همینجا. یکی از دوستان پرسیدن که این فایل رو در تلگرام میگذارید. بله، این فایل رو یه کانال تلگرام ما داریم که البته ممکنه با چند روز تاخیر من اونجا بذارم چون سرم شلوغه، ولی اگه یادم باشه همون فردا مثلا میذارم یا پس فردا اینو میذارم توی کانال. اونجا میتونید این فایل رو داشته باشید. توی توضیحات زیر این ویدیو هم مطالبی که اینجا گفته میشه خلاصه ایشو میذارم، بعدا میتونید خلاصه مطالب رو اونجا رجوع کنید و مشاهده کنید. خب دوستان، اولین هوش مصنوعی ها همونطور که الان میبینید هوش مصنوعی برای سرچ مقالات علمیه. من اینا رو به 3 گروه تقسیم کردم که هر کدوم از این 3 تا گروه در واقع یک جوری کار میکنن و یک نیاز خاصی رو از شما برطرف میکنن. گروه اول
سمنتیک اسکالر و اسکوپوس ای آی هست که اینا در واقع همون پایگاه‌های علمی قدیمی هستن که همه ما باشون کار کردیم و جدیداً تو این 1 سال گذشته حدوداً مجهز شدن به هوش مصنوعی. اصطلاحاً میگن AI enable شدن، یعنی هوش مصنوعی رو دارن استفاده میکنن برای کار سرچ. منتها عمده سیستم سرچ تو اینا همون سیستم قدیمیه، یعنی شما از طریق کلید واژه عمدتاً باید برید سرچ رو انجام بدید، ولی هوش مصنوعی اینجا یه سری کمک‌هایی میکنه که حالا امروز نمیخوام باز کنم اینو که اسکوپوس ای آی دقیقاً چجوری کار میکنه. انشالله یه ویدیو تو هفته‌های آینده برای این دوتا اسکوپوس ای آی و سمنتیک اسکالر میذارم توی کانال یوتیوب. ولی به هر حال اینا ای آی انیبل شدن، ولی سیستمشون همون کیورد بیسه، یعنی شما با کلید واژه باید سرچ کنید در نهایت. ولی اگه هوش مصنوعی که کنارشون قرار گرفته و بلد باشین چجوری ازش استفاده کنید، خب سرچتون رو خیلی بهتر انجام میده. گروه دوم که سمت راست بالا هست، اینا 3 تا هن. اینا نقشه مقالات و منابع علمی رو برای شما ترسیم میکنن. کار با اینا اینجوریه که شما یکی از مقالات، کتاب‌ها یا منابع علمیتون رو میدین به اینا، یه مقاله‌ای که مقاله بیسه، مقاله رفرنسه، مقاله مثلا پر سایتیشنیه یا مثلا سیستماتیک ریویوه، یه مقاله مهم میدید به این 3 تا، هر کدوم از این 3 تا. اون مقاله رو از شما میگیره، میره مقالاتی که مرتبط به این مقاله هستن اونا رو برای شما در میاره. مقالاتی که تو سرشاخه این موضوع هستن، تو زیرشاخه‌هاش هستن یا نویسنده‌های در واقع همکار مشترک داشتن، اینا همه این مقالات رو دسته‌بندی کرده برای شما در میاره، یک گراف برای شما ترسیم میکنه، مقاله شما رو میذاره اون وسط، یه سری زیرشاخه براش میزنه و به نوعی یک دسته‌بندی هم میکنه اون هیته‌های پژوهشی که ربط دارن به این مقاله. اینا یه همچین خروجی به شما میدن. دسته سوم که اون پایین هستن، آر دیسکاوری، کانسنسوس و ایریس، اینا باز اصلا یه مدل دیگه ای کار میکنن. اینا در واقع شما به جایی که کلید واژه بهشون بدید مثل اون گروه اول یا مقاله بیس بهشون بدید، سوال تحقیقتون رو بهشون میدید. سوال تحقیق اونجا میذارید و ازش میخواین که مقالات مرتبط رو برای شما پیدا کنه. اینا هوشمندترن از اون دوتای قبلی به نظرم و در واقع میرن، شما حتی کلید واژه هم بهش ندادین دیگه، فقط سوال تحقیق رو دادید، میرن خودشون به صورت هوشمند پیدا میکنن که چه مقالاتی حالا با کلید واژه‌های مختلف ولی به همین سوال شما پاسخ دادن یا پاسخشون مرتبطه. اینا رو در واقع برای شما لیست میکنن. یک گزارشی هم در حد مثلا نیم صفحه الی 1.5 صفحه 2 صفحه برای شما از مقالات پر ارجاع متن تولید میکنن، یعنی خلاصه یافته ها و در واقع کی پوینت های اون مقالات مهم مرتبط به سوال شما رو یه گزارش برای شما آماده میکنن، یعنی تولید متن علمی هم برای شما میکنن. کانسنسوس اگر اشتباه نکنم 4 تا رفرنس معتبر رو ازش متن تولید میکنه. آر دیسکاوری بیشتر، فکر کنم 8 تا یا 10 تا. گزارش هم که آر دیسکاوری میده طولانی تره. اون دوتای اول آر دیسکاوری و کانسنسوس من زیاد باشون کار کردم و عالی ان جفتشون. خب پس این از بحث هوش مصنوعی که برای سرچ ازشون استفاده میکنیم. مورد بعدی هوش مصنوعی هایی هستن که مورد بعدی این مورد خیلی مهمه دوستان، اینو حتما توجه بکنید. ببینید تمام این هوش مصنوعی هایی که امروز من میخوام بگم، حالا تمامشون هم نه، اکثرشون اینا نیاز دارن که شما یه جایی به هر حال نیاز پیدا میکنید که شما از توی یک نرم افزار رفرنس منیجمنت مثل زوترو بتونید منابع علمی خودتون از توی نرم افزار زوترو یا هر نرم افزار رفرنس منیجمنتی کانکت کنید به اون هوش مصنوعی. زوترو این قابلیت رو داره و اینجوری که من بررسی‌های من نشون میده تو این ماه‌های اخیر اکثر اینا با زوترو لینکن. یعنی شما مثلا وقتی میرید توی ریسرچ رپید، همین چند تا در واقع هوش مصنوعی که برای سرچ مقاله بهتون معرفی کردم، اینا اکثرشون با زوترو لینکن و شما وقتی میرید تو اینا اونجا یه آپشنی دارن import from زوترو، میتونید از توی زوترو هر منابعی که دارین رو منتقل کنید تو اینا
و حالا خلاصه این که شما زوترو رو نصب کنید حتما و منابعی که جمع میکنید و همه بریزین تو زوترو. یعنی شما هر سرچی انجام میدید منابع علمی اون پروژه تحقیقاتیتون رو همه رو بریزین تو زوترو و با این هوش مصنوعی که دارین کار میکنید اکثرشون یه گزینه دارن که با زوترو در واقع میتونید متصلشون کنید و کارتون خیلی راحت میشه. یعنی به لحاظ زمان خیلی صرفه‌جویی میشه و روند کار خیلی آسان‌تر و با کیفیت‌تر میشه. البته نرم افزارهای مدیر رفرنس زیادن غیر از زوترو، ولی زوترو به لحاظ اینکه با اکثر اینا مچ هست به نظر من بهترین گزینه است. خب مورد بعدی که خیلی هم مهمه و خیلی هوش مصنوعی تو این زمینه کمک خیلی زیادی میکنه بحث نگارش پیشین تحقیقه. هوش مصنوعی تو نگارش پیشین تحقیق بسیار توانمنده. یعنی شما میتونید هم در واقع حالا به وسیله سرچ مقالات رو پیدا میکنه برای شما. الیسیت و سای اسپیس به نظر من بهترین ها هستن توی این حوزه مرور ادبیات، نوشتن مرور ادبیات. در واقع شما میتونید یه مجموعه چند ده تایی چند صد تایی از مقالات رو بدید به اینا. پی دی اف هم حتی میتونید بدید. بهترین حالت اینه که پی دی اف ها رو بریزید تو زوترو رو ایمپورت کنید تو اینا و یه کتابخونه تو اینا برای خودتون درست کنید. بعد مثلا میرید تو الیسیت بهش میگید از این 50 تا 100 تا 200 تا مقاله بیا یه جدول برای من درست کن. تو ستون اولش یافته های این مقالات رو یه خلاصه‌ای بیار. تو ستون دومش تو ردیف ها در واقع مقالات رو میاره. مقاله اول، مقاله دوم، سوم همجوری میاد تا پایین. تو ستون ها هم مثلا میتونید براش تعریف کنید دیگه. تو ستون اول یافته ها، ستون دوم مثلا روش شناسیشون رو بیار، ستون سوم تئوری بیسی که این مقاله بر مبناش انجام شده اون تئوری رو توضیح بده. هر داده‌ای که شما بخواید از تو این مقالات استخراج کنید اونجا براش تعریف میکنید، یه ستون براش باز میکنه، در نهایت یه جدول به شما ارائه میده که داده‌هایی که شما میخواین و رفته از تو این مقالات خونده در آورده تو جدول خلاصه شده، جدول تحلیل مقالات رو به شما میده. بعد بهش میگین این جدول رو برام تکست جنریت کن، یعنی تولید کن، توضیح بده، تحلیلش کن. می‌نویسه بعد براتون یه صفحه، دو صفحه، 5 صفحه، هر چی بخواید می‌نویسه. خیلی کار مرور ادبیات رو در واقع میشه گفت 60-70% یا حتی بیشترش رو انجام میده. فقط شما گزارشی که این بهتون میده رو باید روش کار کنید، بهبودش بدید، تکمیلش کنید. حالا یه جایی اشتباه کرده اون اشتباهش رو درست کنید و یه درصد قابل توجهی بالای 50% حجم کار رو در واقع کار نوشتن پیشین تحقیق رو برای شما انجام میده. آموزش الیسیت رو من گذاشتم توی کانال حدود 6-7 ماه پیش فکر کنم بود که آموزش جامعش رو گذاشتم. خیلی هم دوستان استقبال کردن، فکر کنم یه 3-4 هزار تا بازدیدم خورده. آموزش سای اسپیس هم خانم آزمایشفرد یه ویدیو خیلی خوب درست کردن براش و جدیداً گذاشتم تو کانال. این دوتا رو میتونید آموزشاشو تو کانال داشته باشید. خب مورد بعدی هوش مصنوعی جنی هست دوستان که فوق العاده این هوش مصنوعی قدرتمنده. من هنوز براش آموزش درست نکردم ولی دو تا کار اصلی برای شما انجام میده. اول اینکه شما وقتی واردش میشید میتونید بهش بگید که تیتر پژوهش منو، تیترهای پژوهش منو طراحی کن. یعنی عنوان پژوهش رو بهش میدید، تیتراشو برای شما آماده میکنه. میگه پژوهش شما این تیترها رو میتونه داشته باشه. حالا میخواید مقاله بنویسید، پایان‌نامه بنویسید، پیشینه تحقیق بنویسید، هر چی. یه سری تیتر یعنی قالب پژوهش شما رو به شما میده. برای هر تیتر هم یک متن تولید میکنه. رفرنس‌هاش هم رفرنس‌های علمی معتبر، رفرنس بد استفاده نمیکنه. ولی کار مهمتر اینه شما یه متنی که خودتون نوشتید یا اصلا یه متنی از یه مقاله‌ای رو میدین بهش میگید اینو ریچش کن، اینو اکسپندش کن، ادامهش بده. این کارو خیلی خوب انجام میده. یعنی یک محتوایی شما دارید، این محتوا رو برای شما غنی میکنه. بعد ابزارهای خیلی عجیب و غریبی داره. یعنی حتی میتونید بهش بگید که برو یه کتابخونه توش درست میکنید. یعنی کتابخونه‌ای که تو زوترو دارید رو مثلا لینک میکنید به جنی. خب بعد بهش میگید برو از این مقالات استفاده کن، این متن رو با استفاده از این 5 تا مقاله، این 10 تا مقالات هم مشخص میکنید، ادامه بده، یه صفحه ادامه بده. یا حتی میتونید بگید مثلا ادامه متن رو راجع به این موضوع ادامه بده. یعنی هدایتش بکنید که چی برای شما تولید کنه.
بعد خودش هم یه سری پیشنهاداتی میده که بهتره مثلا تو ادامه اینا نوشته بشه. بعد شما میخونید، مثلا اگه خوب بود اوکی میزنید همونا رو مینویسه، اگه نه میگید نه اینو عوضش کنید، راه دیگه، یک مسیر دیگر برو. یه پیشنهادات خیلی خوبی هم توی تولید متن و غنی‌سازی محتوا ارائه میده. اینو من چند ماه میخوام ویدیوشو بسازم بذارم تو کانال، ولی هنوز فرصت نشده ولی حتما تو برنامه‌ام هست که یه ویدیو مفصل براش بسازم، چون فوق‌العاده است. نسخه رایگانش هم هر روز یه مقدار شما میتونید باش کار کنید، ولی اگه بخواید خیلی باش کار کنید باید پولیشو بخرید. رایگانش تا یه حدی میتونید روزانه ازش استفاده کنید. خب مورد بعدی که هوش مصنوعی خیلی میتونه به شما کمک کنه بحث طراحی سوالات پرسشنامه و مصاحبه است. به نظر من این دوتا طبق حالا تحقیقی که من کردم این دوتا خوبن و کمک میکنن به شما که سوالات پرسشنامه خودتون رو توضیح میدین، پرسشنامه‌تون رو، سوالات رو برای شما طراحی میکنه، مصاحبه‌تون رو توضیح میدید که چیه، چی میخواین، طراحی میکنه براتون پرسش‌های مصاحبه. یا اگه پرسشنامه‌ای دارید طراحی کردید خودتون، یا یه پروتکل مصاحبه کیفی دارید میدید بهش، میگید بهبودش بده، براتون ارتقاش میده، بهبودش میده و کیفیت سوالات پرسشنامه و مصاحبه شما رو اینا ارتقا میدن. مورد بعدی پرپلکسیتیه که یه مقدار شبیه جنی این کار رو انجام میده، یعنی توی ولی بیشتر رفرنس میده. جنی توی نوشتن متون تحلیلی و دیسکاشن نوشتن و غنی کردن متن خیلی کمک میکنه، رفرنس هم میده. ولی پرپلکسیتی وقتی شما به تعداد رفرنس زیاد نیاز داشته باشید این بهترین گزینه است. مثلا شما یه متن علمی تولید کردید، در نهایت مثلا میبینید رفرنساش یه ذره کمه، این پرپلکسیتی متن رو بهش میدید، میگید در واقع رفرنس ها رو ادامه بده، افزایش بده، میتونید بهش بگید حتی چه سوالایی. اینا خیلی تو این زمینه رفرنس دهی واقعا روش کار کردن، اصلا ادعا دارن که ادعاشون هم درسته که تو زمینه رفرنس دهی تعداد رفرنس هایی که میتونه به شما بده خیلی به لحاظ تعداد جامعه، یعنی به این لحاظ اگه بخواید متنتون رو بهبود بدید این خیلی میتونه کمکتون کنه. و کلودو همین جدیداً 2-3 هفته پیش من فیلم آموزشی شد ساختم گذاشتم توی کانال. این دوستان فوق‌العاده است. این کلود هم رایگانه، یعنی نسخه رایگانش روزانه به میزان قابل توجهی برای شما کار میکنه، هم یه کارایی این انجام میده که من ندیدم هیچ هوش مصنوعی انجام بده. من همین چند روز پیش یه سوالی پرسیدم از چت جی پی تی و من معمولا چت جی پی تی و پرپلکسیتی و کلود همیشه کنار دستم هستن، یعنی اینا به عنوان هوش مصنوعی هایی که رایگان تا یه میزان زیادی شما میتونید باشون کار کنید و طیف وسیعی از فعالیت ها رو پوشش میدن، اینا همیشه کنار دست من هستن. یه سوالی پرسیدم از چت جی پی تی، پرسیدم از جمنای هم پرسیدم. اگر یادم بیاد سوال این بود که یه سوال خیلی خوبی بود، یعنی کاربردی. گفتم بهش که من $500 پول دارم، میخوام این $500 رو روی کانال یوتیوبم هزینه کنم. بعد بهش گفتم که چی جوری میخوام هزینه کنم. گفتم میخوام اینجوری هزینه کنم، این $500 رو تو این موارد میخوام استفاده کنم. دادم به چت جی پی تی این سوالو، بعد توضیح دادم که کانال یوتیوب من موضوعش اینه، هر توضیحاتی که لازم بود دادم و ازش از چت جی پی تی و جمنای خواستم که به من بگن که این سرمایه گذاری که میخوام انجام بدم، این هزینه‌ای که میخوام بکنم و آیا درسته که اینجوری هزینه کنم. این دوتا اومدن فواید این پیشنهادات منو بررسی کردن، گفتن این کاری که تو میخوای بکنی، این $500 رو میخوای اینجا هزینه کنی، فوایدش ایناست، ریسکاش هم ایناست. جفتشون یه همچین جوابی داد. خب این یه جواب نرمالیه، یعنی انتظار داشتم که مثلا یه همچین جوابی داد. بعد اومدم سراغ کلود، همین سوال از کلود پرسیدم، اصلا یه سوال جواب متفاوتی داد، یعنی توی لایه عمیق‌تری اصلا جواب داد. خب اصلا این کار تو اصلا اشتباهه، الان این کارت اشتباهه، تو باید بذاری مثلا این $500 رو اصلا توی این موارد نباید هزینه کنی.
این $500 رو باید بری تو اون موارد هزینه کنی. یه سری پیشنهاداتی داد که اصلا به فکر من نرسید و تو جوابای چت جی پی تی و جمنای هم نبود. یک جوابی داد که اصلا گفتم این اصلا انگار مثل یک آدمی که مثلا شما برید اون دوتا ما فرض کنید 2 نفر آدم متخصص بودن و یه آدمی که کارکشته یه کاری باشه، عمیق‌تر و تجربه مثلا 40 ساله راجع به کاری داشته باشه، یه جواب اینجوری داد خیلی پخته. بعد چیکار کردم؟ خوب دقت کنید، این یه تکنیکیه که شما میتونید برای خیلی جاها ازش استفاده کنید. اومدم جوابی که کلود داده و دادم به چت جی پی تی و جمنای. گفتم این سوالی که من از شما پرسیدم یه جواب دیگه هم داره، جوابش اینه که با جواب شما متفاوته. حالا این جواب کلود دادم به اینا. گفتم این جواب رو شما تحلیل کنید ببینید این جواب چجوریه. جفتشون نوشتن جواب خیلی پخته‌ایه. یعنی اقرار کردن که هر کی این پاسخو به تو داده، هر کی یه همچین مطالبی رو در اختیار قرار داده، خیلی پاسخ متفاوت و خیلی عمیقی داده. جمنای که کلا غلاف کرد و گفت پاسخ عالیه، فوایدش اینه، عالیه پاسخ، یعنی از اون پاسخی که خودش داده بود کلا کنار کشید و پاسخ کلود رو تایید کرد. چت جی پی تی یه ذره ادعاش بیشتر بود و گفت که آره این پاسخ خیلی خوبیه ولی خب حالا یه سری خودش هم یه چیزایی اضافه کرد و اینها. به هر حال اینو میخوام بگم کلود رو دوستان از دست ندید، همیشه داشته باشید. فقط یه اشکالی که داره، 2 تا اشکال داره. یکی این که شما بخواید نسخه رایگانش رو بگیرید باید یه شماره مجازی داشته باشید که اون شماره مجازی البته 20,000 تومان بیشتر هزینهش نیست. یه بارم هزینه کنید تمومه. تو آموزش کلود که ویدیوشو گذاشتم تو کانال اینا همه رو توضیح دادم. برید آموزشو ببینید، اونجا توضیح دادم چجوری نصبش کنید، چجوری رجیسترش کنید و اکانت بسازید و چجوری ازش استفاده کنید. این فوق العاده است. یه اشکال دومش هم اینه که نسبت به چت جی پی تی و پرپلکسیتی و جمنای و بقیه خیلی از هوش مصنوعی ها مقدار روزانه‌ای که میتونید ازش استفاده کنید خیلی زیاد نیست، به اندازه چت جی پی تی نیست. یعنی چند تا سوال ازش بپرسید، مثلا 4-5 تا سوال در روز بپرسید تموم میشه. یعنی مثل چت جی پی تی نیست که مثلا چت جی پی تی نسخه رایگان من تا حالا برام پیش نیومده به من پیام بده که مثلا دیگه کوپن تموم شد. یعنی خیلی رایگانش بازه و به میزان زیادی، فکر کنم 40 تا سوال رو اگر اشتباه نکنم پوشش میده در روزها. یعنی شما روزانه 40 تا سوال ازش بپرسید، 41می به شما میگه دیگه کوپن تموم شد، برو فردا بیا. نسخه رایگانه. ولی کلود بعد نمیدونم 5 تا 7 تا 10 تا اینا نسخه رایگانش تموم شه. ولی در مجموع کلود رو از دست ندید. اگر کلود برای چه مواردی خوبه؟ یه جایی که شما یه سوال خاص دارید میخواین تحلیل عمیقی ازش داشته باشید، این کلود جوابای متفاوت و عمیق و ناب به شما میده. و برای طیف وسیع از کارهایی که برای کارهای دم دستی حالا نمیخواد استفاده کنید ازش، ولی برای کارهایی که نیاز به تحلیل‌های عمیق دارید، نیاز به پاسخ‌های متفاوت دارید، این عالیه. خب دوستان سوالم پرسیدن. بله حالا سوالا رو به تدریج جواب میدیم. بریم بعدی. خب اینم خیلی اینم برای اولی من ویدیو ساختم، چت پی دی اف. شما اگر به مقاله خوندن، مقاله انگلیسی خوندن و مقالاتی که بر رشته‌تون مثلا یه جوریه که مقالاتی که میخونید اصطلاحات تخصصی و پیچیده توش زیاده، بعضن میرسید به پاراگراف هایی تو مقالات که فهمش ذره سخت میشه و اینا، این دوتا عالی هن. یعنی شما مقاله رو وارد اینا میکنید، آپلود میکنید، دونه تیکه تیکه جمله به جمله مقاله رو میتونید از اینا بخواید که برای شما با زبان ساده توضیح بده و تو این کار فوق العاده هستن جفتشون. مثلا برای همین کار ساخته شدن. اون اسمشون هم مشخصه دیگه، چت پی دی اف، یعنی با پی دی اف خودتون چت کنید، گفتگو کنید باش. میتونید یک کلمه رو از تو پی دی اف خودتون، مقاله خودتون انتخاب کنید، بگید این کلمه تو این مقاله منظور چی ازش. تو همون کانتکست، تو همون مقاله معنی رو برای شما توضیح میده و آنقدر به زبان ساده توضیح میده. بعد بگید چند تا مثال بزن برای که من بفهمم منظور رو. مثال میزنه. دیگه حتی اگه زبانتون در حد متوسط به پایینم باشه، انقدر ساده براتون توضیح میده که متوجه میشید. یا مثلا ممکنه تو یک پاراگراف یه جمله رو انتخاب کنید، بگید این جمله تو این پاراگراف از این مقاله چه معنی رو داره میده.
براتون معنی رو باز میکنه، بگید مثال بزن، توضیح بده، قشنگ توضیح بده. یا یه پاراگراف رو انتخاب بکنید، بگید این پاراگراف تو کل این مقاله چه معنایی میده و این کار رو برای شما انجام میده، یا بگید مقاله رو برای من خلاصه کن. کار خلاصه سازی رو هم انجام میده. برای اکسپلین پیپر هم من فکر کنم توی اون ویدیویی که برای 10 تا هوش مصنوعی رایگان برای پژوهش ساختم، این اکسپلین پیپر رو فکر کنم اونجا توضیح دادم. اونم اونجا میتونید به دست بیارید. مورد دوم که حالا بعضی از دوستان خیلی سوال میپرسن راجبش، بحث پارافریز کردنه. حالا به هر دلیل دوستان چون حالا ممکنه متنایی که تولید میکنید مثلا مشکل گرامری داشته باشن، مشکل در واقع املایی، هر مشکلی داشته باشن، این دوتا تخصصی کارشون اینه که پارافریز میکنن، یعنی متن انگلیسی بهشون بدید، اینا بازنویسی میکنن متن، اصلا تخصصی این کار رو انجام میدن. یک قسمتی هم دارن که میتونید میزان خلاقیت و تغییر متن رو تغییر بدید توش. مثلا اگه زیادش کنید متن رو طوری بازنویسی میکنه که مثلا از لغت‌ها و جملات خیلی متفاوتی استفاده میکنه برای بازنویسی. اگه تغییرات رو کم بیارید، نه، بازنویسیش طوریه که فقط جمله ها رو یک کمی تغییر میده، زیاد تغییر نمیده. واسه تخصصی برای بهبود متن انگلیسی و بازنویسی متن، پارافریز متن استفاده میشه. بعضن اگر کسی بخواد مثلا متنی از یه هوش مصنوعی گرفته، میخواد هیومنایزش بکنه، انسانیش بکنه، یه جوری با تون و روندی که انسان می‌نویسه مثلا نوشته بشه، اینا رو میتونه استفاده کنه. مورد بعدی برای تحلیل آماری داده هاست. شما مجموعه داده هاتون رو مثلا تو اکسل فرض کنید، یه مجموعه داده‌ای دارید تو جدول اکسل که یه سری متغیرهایی 2 تا 3 تا 5 تا 10 تا متغیر اونجا داده‌های با حجم زیاد دارید. این جولیوس برای شما یه هوش مصنوعی که میاد تحلیل آماری انجام میده. خروجی کارش نمودار، جدول، شکل، ارتباط بین داده ها رو برای شما مشخص میکنه. در واقع داده ها رو برای شما ویژوالایز میکنه، تبدیل به نمودار و شکل و جدول و اینها میکنه. این هم من برنامه دارم براش ویدیو بسازم ولی هنوز فرصت نشده. خب اینجا هم فقط خواستم یادآوری کنم دوستانی که احیانا تازه با کانال آشنا شدن، با کانال یوتیوب ما آشنا شدن، در جریان باشن که یک کانال تلگرام داریم ما که آموزش ها و مطالبی که به صورت متنی هست و ما اونجا به اشتراک میذاریم. لینکش هم اینجا گذاشتم توی دیسکریپشن، توضیحات زیر همین ویدیو هم بعداً لینکش هست، لینک فعالش، میتونید روش کلیک کنید و عضو کانال تلگرام بشید. و اینا هم پلیلیست هاییه که من آماده کردم. روی این 4 تا پلیلیست تمرکز کردیم فعلا، یعنی هوش مصنوعی های جدید، رایگان و خیلی پرکاربرد رو ما تو پلیلیست اول توضیح میدیم، آموزشاشو و ویدیوهاشو میسازیم اونجا میذاریم تو پلیلیست. لینک این 4 تا پلیلیست هم توی دیسکریپشن هست، دیسکریپشن همین زیر همین ویدیو، اونجا روی این لینک ها کلیک کنید، از ویدیوی اول تا 12 مثلا برای مورد اول اونجا هست. همینجوری هم ادامه میدیم، یعنی قراره این 4 تا پلیلیست همینجوری تعداد ویدیوهاش ادامه پیدا کنه به چند ده تا ویدیو و فعلا قصد توقف نداریم چون خیلی مطالب هست راجع به اینا. پلیلیست دوم مقاله نویسی با هوش مصنوعی که تا حالا 11 تا ویدیو براش گذاشتم. سوم پرامپت نویسیه که موضوع بسیار مهمیه، 4 تا ویدیو براش گذاشتم ولی 10 ها ویدیو لازم داره. پرامپت نویسی تخصصی و پرامپت های خاص هنوز مونده. و چهارمی هم بحث نگارش پروپوزال با هوش مصنوعی که 4 تا ویدیو گذاشتم، احتمالاً یه 7 8 تا دیگه هم لازم داره که تو هفته‌های آینده اینا به تدریج کامل میشن. دوستان اگر مطالب ویدیو براتون مفیده، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و شیر کنید این ویدیو رو با دوستانتون تو شبکه‌های اجتماعی. این کار باعث میشه که ویو بازدید ویدیوها بره بالا و وقتی بازدید میره بالا یه فیدبکیه برای من و بقیه همکاران که ویدیوهای بیشتری بسازید، ویدیوها با کیفیت‌تر باشن و این کار رو با سرعت و دقت بیشتری ادامه بدید. بنابراین این کار شما، یعنی لایک کردن، سابسکرایب کردن و
شیر کردن ویدیوها تو شبکه‌های اجتماعی به ما خیلی کمک میکنه تا بتونیم این روند رو، این ویدیوهای رایگانی که اینجا تو یوتیوب قرار میدیم رو با سرعت و کیفیت بیشتری ادامه بدیم. متشکرم. خب جمینای دوستان هوش مصنوعی گوگل. به نظر من نسخه رایگانش خیلی کارا انجام میده، ولی به نظر من بهترین کاری که انجام میده که بقیه هوش مصنوعی شاید به این اندازه به این کیفیت انجام ندن، بحث ترجمه است. یعنی شما یه متن انگلیسی که بهش میدید، میتونید بهش بگید که این متن رو ترجمه کن، 3 جور ترجمه کن یا چند جور ترجمه کن. انواع ترجمه ها رو برای شما میاره و اصلا ترجمه نیست دیگه، چنان این ترجمه ها رو با هم مقایسه میکنه و انواع برداشتایی که از اون متن میتونه به شما ارائه میده که به نظرم برای کار ترجمه من خودم از این استفاده میکنم و پیشنهادم اینه که کار ترجمه رو با این انجام بدید. ترجمه هم فقط نگین ترنسلیت کن، ترجمه کن، بگید چند جور ترجمه کن، بعد ترجمه ها رو با هم مقایسه کن. یعنی پرامپت بعد بهش بدید، فقط نگین ترجمه کن. بله. آیا این ابزار، یکی از دوستان یه سوالی پرسیدن که سوال خیلی ها هست، آیا این ابزارها از زبان فارسی پشتیبانی میکنند؟ بله، اکثرشون، شاید اصلا همشون زبان فارسی رو متوجه میشن. اما نکته‌ای که هست دوستان اینه که شما وقتی به زبان فارسی به اینا پرامپت میدین، مخصوصا زمانی که از اصطلاحات تخصصی استفاده میکنید، بعضی وقتا متوجه نمیشه اون اصطلاح تخصصی که شما به زبان فارسی براش گذاشتید و یه جور دیگه متوجه میشه. و تجربه من میگه که اگر میتونید به انگلیسی پرامپت ها رو بنویسید، به انگلیسی بنویسید. کیفیت خروجی که به شما میده، پاسخهایی که میده، خیلی ارتقا پیدا میکنه. حتی اگه زبان انگلیسیتون خیلی قوی نیست، اول برید تو همین جمینای یه ترجمه از انگلیسی از فارسی به انگلیسی بگیرید، ترجمه‌ای که مطمئن بشید که اصطلاحات تخصصیش درست به انگلیسی ترجمه شده. اون ترجمه انگلیسی رو بهش بدید. میدونید چی میگم؟ چرا؟ چون شما وقتی این کار رو انجام میدید، دیگه مطمئنین که این متن انگلیسی که بهش دادید اصطلاحات تخصصی انگلیسی هست و این میدونه این دقیقاً یعنی چی. ولی وقتی فارسی رو میدید، شما یکی از معادل‌های فارسی اون اصطلاح تخصصی انگلیسی رو دارید بهش میدید. یعنی هر اصطلاح تخصصی انگلیسی ممکنه 3 تا 4 تا 5 تا معادل فارسی داشته باشه. اون معادل فارسی که شما دارید بهش میدین ممکنه متوجه نشه. ولی وقتی معادل انگلیسی رو بهش میدید، حتما متوجه میشه. متوجه شدید داستان چیه؟ مثلا یه اصطلاح تخصصی ما داریم تو حالا رشته مدیریت به نام کریر کالینگ. این کالینگ چند جور به فارسی ترجمه شده. مأموریت قدسی، رسالت مقدس، طرح الهی. فکر کنم 2 تا دیگه هم هست. 3 تاش الان یاد من اومد. خب من الان میخوام به فارسی پرامپت بدم به هوش مصنوعی، کدوم اینا رو براش بذارم که متوجه بشه؟ خب پرامپت وقتی به انگلیسی بدم می‌نویسم کالینگ، متوجه میشه. یعنی اینه داستان. بنابراین اگر هم اینا به فارسی پشتیبانی میکنن، شما به انگلیسی پرامپت بدید، جوابم به انگلیسی بگیرید، همینجوری سوال و جواب انگلیسی، آخر سر اون خروجی که از انگلیسی آخر سر ازش گرفتید، اینا رو برید به فارسی ترجمه کنید، استفاده کنید. این بهتره تا اینکه از اول بخواید باش فارسی کار کنید. هم جوابای دقیق‌تری بهتون اینجوری میده، هم زبانتون قوی میشه. فوق‌العاده تقویت زبان تاثیر میذاره. فوق‌العاده. این کارو بکنید، خیلی به نفعتونه. خب بریم مورد بعدی. چطور باید اکانت بسازیم در جمینای؟ اکانت دوستان کاری نداره. شما جمینای رو که باز کنید، اولا بدون اکانت هم شما میتونید ازش استفاده کنید تا یه میزان زیادی. بعدش هم شما به محض که برید داخل جمینای یا هر کدوم از این هوش مصنوعی ها، جیمیلتون تو اون بروزری که هستید جیمیلتون باز باشه. یعنی جیمیل رو ساین این کردید، مثلا جیمیلتون هر چی هست ساین این کردید، جیمیلتون بازه. خب ساین آوت نیست. وقتی تو همون بروزر شما هوش مصنوعی رو باز میکنید، اونجا معمولا یه گزینه‌ای میاد میگه کانتینیو ویت گوگل، یعنی میگه با گوگلت میخوای ادامه بدی. همون رو که بزنید خودش ساین این میشه اصلا. یعنی با اکانت گوگل شما، جیمیل شما، اونجا اکانت ساخته میشه.
در 90 و بالای 95% موارد این کارتون رو راه میندازه. حالا ممکنه 2-3% شما لازم باشه اونجا جیمیلتون و پسوردتون اینا رو بزنید و اکانت بسازید. به همین راحتی. مثلا اکانت ساختن چیز سختی نیست. فقط مورد کلود که استثنا بود که اکانت ساختنش نیاز به شماره مجازی داشت و اینا رو توضیح دادم تو همون ویدیوی آموزش کلود توضیح دادم. بقیه‌شون دیگه اکانت ساختن خیلی راحته توشون. مثلا نیاز به دیگه توضیح واقعا نداره. خب مورد بعدی این هم حالا برای دوستانی که در جریان نیستن گفتم این ستا رو حتما داشته باشید. چت جی پی تی، کلاود، پرپلکسیتی. برای اکثر کارهای پژوهشی اینا به دردتون میخورن. کنار دستتون حتما اینا رو داشته باشید. نسخه‌های رایگانشون به میزان زیادی روزانه سوالات خودتون رو میتونید از اینا بپرسید، بعد مقایسه کنید. سوالات رو از اینا بپرسید، مقایسه کنید با هم. شیوه مقایسه هم توضیح دادم دیگه. مثلا 3 تا جواب از اینا میگیرید، اون جوابی که متمایزتره بدید به اون یکی، بگید این جواب رو تحلیل کن و یعنی اینا رو با هم دیگه، انگار اینا دارن با هم دیگه چت میکنن راجع به سوال شما. انگار این 3 تا مشاورن نشستن، شما هم نشستین، با هم دیگه هم اینا رو اتصال برقرار میکنید و یه دیسکاشن و بحث و گفتگویی با هم دارن. خروجی که اینجوری ازشون میگیرید خب خیلی خروجی عمیق‌تری است. این سایده رو دوستان من هر روزی چند 10 بار از این استفاده میکنم. فوق‌العاده است. این داخل خودش کلود، چت جی پی تی، جمینای و جدیداً هم چند تا هوش مصنوعی دیگر رو اضافه کرده گذاشته، میتونید انتخاب کنید. من یه ویدیو براش ساختم، اسم ویدیوش هم از 3 تا افزونه هوش مصنوعی فکر کنم. همون افزونه اول این سایدره. برید اون ویدیو رو اگه ندیدید ببینید. کارهای فوق‌العاده‌ای انجام میده. رو بروزرتون نصب میشه، همین الان بالا هست رو بروزر من. نصب میشه و خیلی برای کارهای روزانه که شما یه پاسخ سریع میخواین. خب یعنی من اگر جایی روزانه یه پاسخ سریع بخوام مطمئنا از این استفاده میکنم. نمیرم چت جی پی تی رو باز کنم شروع کنم اونجا پرامپت بدم، چون ابزارهایی که در اختیار شما قرار میده به شدت سرعت و راندمان کار شما رو میبره بالا. یه مدت ازش استفاده کنید اصلا ولش نمیکنید. روزانه 20 بار 30 بار 40 بار هم میتونید ازش استفاده کنید رایگان. و بجز 1-2 مورد برای من پیش نیامده که رایگانش تموم بشه یه روز بگه که مثلا دیگه امروز نمیتونی استفاده کنی. به میزان زیادی رایگان میتونید استفاده کنید. آپشن‌های فوق‌العاده‌ای هم داره. این نصبش هم تو همون ویدیو توضیح دادم. توی کروم اکستنشنش رو در واقع نصب کنید اونجا رو بروزر کرومتون و عالیه. خلاصه دیگه توضیح راجبش نمیدم، تو هم ویدیو جداگونه تمام آپشناشو اونجا من توضیح دادم تو ویدیو. خب مورد بعدی دوستان این 2 تا هوش مصنوعی هستن که اینا یه ویژگی دارن که اصلا اومدن برای تمام مراحل کار نگارش مقاله و پایان نامه تقریبا تمام مراحل اونجا لیست کردن و شما از سرچ مقاله تا پیشینه تا طراحی سوالات پرسشنامه، هر شاید که نوشتن دیسکاشن، انتخاب روش تحقیق خیلی زیاده. یعنی اصلا تعداد فعالیت‌هایی که لیست کردن خیلی زیاده. این قابلیت این هاست، این 2 تاست. یعنی گزینه‌های خوبی هستن، میتونید تستشون کنید. برای اون اولی من یه ویدیو جداگانه اصلا درست کردم که خیلی هم مورد توجه دوستان و دانشجویان و پژوهشگران قرار گرفته. حدود 7000 خورده بازدید خورده این ویدیوش. اوید نوت حدود 7-8 ماه پیش ویدیوشو گذاشتم تو کانال. پیپر پال هم تو اون ویدیویی که 10 تا هوش مصنوعی رایگان رو معرفی کردم فقط معرفیش کردم، پیپر پال رو خیلی توضیح ندادم، ولی همونجا در حد معرفی و یک توضیحات مختصری اونجا راجبش دادم. اینها هم گزینه‌های خوبی هستن به نظر من، تستشون کنید، داشته باشیدشون. اما رسیدیم به داستان، اینو یه مقدار بیشتر میخوام توضیح بدم. این 2 تا رو، این 3 تا هوش مصنوعی رو عرض به خدمت شما که این 3 تا در واقع هوش مصنوعی نیستن. اینا 3 تا نرم افزار
تحلیل داده‌های کیفی هستن که احتمالاً اصلا شما اینا رو بشناسید. منتها جدیداً اینا اومدن به هوش مصنوعی انیبل شدن و هوش مصنوعی رو داخل خودشون قرار دادن و از هوش مصنوعی شما استفاده میکنید برای کار کدگذاری و تحلیل داده ها. حالا چی کار میکنن؟ این اولا نیاز داره که ستایشون عالی هن، ولی من خودم با مکس کیو دی ای اون سومی کار کردم و پروژه انجام دادم. عالیه مکس کیو دی ای، زبان فارسی هم ساپورت میکنه، مخصوصا اگر تحقیق میکس متد بخواید انجام بدید، یعنی کیفی و کمی با هم بخواید انجام بدید، این واقعا عالیه، خیلی قابلیت‌های خوبی داره. نسخه 2024ش به هوش مصنوعی مجهز شده و کارهایی که این هوش مصنوعی برای شما انجام میده، این کارها رو اینجا من خلاصه سعی میکنم توی 7-8 دقیقه برای شما توضیح بدم. ببینید شما قبلا این مکس کیو دی رو استفاده میکردید، شما خب داده هاتون رو میریختید توی مکس کیو دی، یه سری ابزارهایی داشت که کمک میکرد به شما کار کدگذاری رو انجام بدید، کدگذاری کنید اون متن‌هایی که بهش دادین و کدها رو به شما کمک میکرد که کدها رو به هم متصل کنید، مضامین رو درست کنید و اینا رو در واقع آخر سر یه مدل مفهومی از توی داده هاتون در بیارید. الان چی کار میکنه؟ الان تفاوت چیه؟ الان اون کار کدگذاری، پیدا کردن کدها، اینو هوش مصنوعی براتون انجام میده. یعنی خیلی دیگه اون کاری که شما باید میکردین و در واقع هوش مصنوعی که اومده کنار مکس کیو دی قرار گرفته برای شما انجام میده. فقط شما باید چک کنید که کار رو درست انجام داده باشه. مثلا یه کاری که انجام میده، میتونید بهش بگید که برو این مضامین، این کدها رو پیدا کن، یعنی ترینش کنید، توضیح بدین بهش بگید که برو اینا رو برای من پیدا کن از این متنایی که بهت دادم، کدگذاری کن و مدل رو در بیار. یا میتونید بهش بگید نه، خودت برو این کدها رو پیدا کن. یعنی این دو حالت رو داره. مخصوصا وقتی که حجم داده‌های شما خیلی بالاست، مثلا از 50 نفر شما مصاحبه گرفتید، هر کدوم مثلا 10 صفحه، 15 صفحه، 20 صفحه، حجم داده ها بالاست، شما بخواید دستی اینا رو کدگذاری کنید، زمان بسیار زیادی از شما میگیره. تو این جور موارد خیلی بهتون کمک میکنه. تحلیل مضمون هم انجام میده، یعنی شما کدگذاری رو براتون انجام میده، بعد میگین خب این کدا رو برو مضامین کلیشون رو در بیار، دسته‌بندی کن مضامین رو، ارتباط بین مضامین رو برای من توضیح بده، بعد داده ها رو مصورسازی کن، مثلا از تو داده ها مدل، نمودار، جدول، شکل و اینها برای من در بیار. این کارم انجام میده. یک کار خیلی خوبی که انجام میده اینه که شما مخصوصا اگر میخواین یه پروژه، مثلا خب الان تا الان که ممکنه به من بگین که خب چت جی پی تی 4 نسخه پولی چت جی پی تی هم خب همین کارا رو انجام میده. بله انجام میده. منتها مکس کیو دی شما میتونید یه دیتا ست بهش بدید، یعنی حجم عظیمی از داده رو میتونید بهش بدید. بعد چون دارید کار، یعنی ابزارهای کدگذاری و تحلیل داده‌های کیفی رو داره، چت جی پی تی که این ابزارها رو نداره، شما باید بهش پرامپت بدین فقط. خب هی باید ازش بخواید. این ابزارها رو داره، یعنی اصلا کلا برای تحقیق کیفی ساخته شده. این وقتی هوش مصنوعی کنارش قرار میگیره، شما همه چی رو انگار یه جا دارید. اگه بخواید از چت جی پی تی استفاده کنید، دوباره اون خروجی‌های چت جی پی تی رو باید بیارین توی مکس کیو دی ای، کارتون یه ذره پراکنده میشه. و نکته دیگه اینه که شما میتونید اینو ترینش کنید، یه حجم عظیم داده بهش میدید، ابتدا خودتون شروع میکنید کدگذاری کردن و همون کار معمول تحلیل داده‌های کیفی رو انجام میدید. بعد یه مدتی این مثال‌ها و این کارهایی که شما اونجا انجام میدید، این یاد میگیره. یعنی هوشمند دیگه، الان مجهز شده به هوش مصنوعی. این یاد میگیره که باید چی کار کنه.
و مثلا شما میخواین یه پروژه فرض کنید 3 ساله دارید، مثلا رساله دکتریه یا یه پروژه خیلی سنگینی دارید که حجم داده‌هاش هم بالاست، اینجا خیلی کمک میکنه. یعنی شما بعد از یه مدتی که خودتون کدگذاری کردید، سوال و جوابی که با هوش مصنوعی مکس کیو انجام میدید، این میفهمه شما ازش چی میخواین. تو اون حوزه تخصصی که دارید کار میکنید و تو اون دیتاهایی که بهش دادید متخصص میشه. مثلا شما دارید روی موضوع خاص کار میکنید، فرض کنید تاثیر عوامل مؤثر بر تورم اقتصادی در ایران. کلی هم داده جمع کردید بهش دادید، خودتون داده ها رو کدگذاری میکنید، با داده ها کار میکنید، راجع به داده ها ازش سوال میکنید، جواب میده، شما فیدبک بهش میدید، مثلا میگید اونجا رو ارزیابی کن، به نظرم اشتباه کردی، اونجا اینه. این سوال و جوابی که ازش میکنید و کدگذاریایی که اونجا انجام میدید و همه رو میبینه، یاد میگیره. بعد که یاد گرفت، بعد 6 ماه 3 ماه 6 ماه کارا رو دیگه بهش میدید انجام بده، همون کاری که شما انتظار دارید و ازش میخواین دیگه انجام میده. یعنی ترین، آموزش میبینه. این در واقع اون کار به نظر من اصلیه که این برای شما انجام میده. خب دوستان، خیلی ممنون دوستان، متشکر. اگر سوالی داشتید تو قسمت کامنت ها بپرسید. انشالله ما هفته آینده هم بازم لایو برگزار میکنیم. موضوع لایو رو توی تلگرام من نظرسنجی میکنم، اونجا حتما شرکت کنید. موضوعاتی که دوست دارید راجبش ما لایو برگزار کنیم، اونا رو یه جوری به دست ما برسونید از طریق حالا اکانت تلگرام من یا همینجا زیر این ویدیو کامنت ها میتونید کامنت بذارید، سوالی دارید بپرسید، پیشنهادی دارید برای عنوان جلسات لایو بعدی پیشنهادتون رو ارائه بدید تا انشالله لایو های بعدی، جلسات بعدی رو ما موضوعاتی رو راجبش صحبت کنیم که مورد نیاز شماست و به دردتون میخوره. تا لایو بعدی، یا علی.